با عرض سلام به شما بینندگان محترم، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید. خب بازم مناسبت روز جهانی فیزیوتراپی که 8 سپتامبر هست به همه همکاران فیزیوتراپیست در سراسر دنیا تبریک عرض میکنم و امیدوارم که با نهایت همت و تلاش در راه آگاهی رسانی و خدمت به بیماران و همچنین ارتقاء سلامت در تمام دنیا، مخصوصا کشور عزیزمون ایران، بتونیم با همدیگه هرچه بیشتر در ارتقاء نظام سلامت کوشش کنیم. خب در ادامه برنامه‌های زنگ سلامت امروز در خدمتتون هستم با یه سری برنامه‌های جدید دیگه و در این برنامه میخوام در رابطه با یک سری از بیماری‌های ستون فقرات براتون صحبت بکنم. خب همینجوری که دیدین ستون فقرات در برنامه‌های مختلف مختص هر ناحیه لومبار، ناحیه توراسیک و سرویکال جداگونه برنامه خواهیم داشت و داشتیم، ولی امروز به طور کلی یک سری اطلاعات و همچنین تمرین‌های خیلی خوبی را برای کل ستون فقرات براتون نشون میدم که برای اکثر بیماری ها میتونیم با خاطر جمعی خوب و هیچ ساید افکت و مسائل جانبی اینا رو استفاده بکنید. خب وقتی که ما به ستون فقرات نگاه میکنیم که اگه بخوام از اینجا براتون نشون بدم، ببینید از اینجا از بالای پلویس یا لگن شروع میشه و میره تا بالا و تا زیر استخوان سر یا اسکالپ و این ستون فقرات از 3 قسمت تشکیل شده. یکی ناحیه لومبار که این 5 تا مهره از اینجا هستن و بعد ناحیه توراسیک که از اینجا تا اینجاست و ناحیه سرویکال که مهرهای گردن رو تشکیل میده. و اگه دقت بکنیم این ستون فقرات صاف نیست. دلیلی هم که ما قوس داریم تو جاهای مختلف بدن و من جمله ستون فقرات به خاطر اینه که قوس میتونه نیروها را منتقل بکنه به خوبی و اینو در برنامه‌های کمر اشاره کردم. شاید وقتی که ما به پل‌ها نگاه بکنیم، برفرض زمان قدیم که پل می ساختن و به حالت قوس بود، دیگه الان هم همینجوریه، احتیاجی به ستون و پایه نداریم چون قوس نیرو رو منتقل میکنه به دو طرف و به همین خاطر وقتی که صاف باشه ما ستون و پایه نیاز داریم که اونو بتونه نیروها رو تحمل کنه. و چون ستون فقرات از بالا تا پایین مرتب در هر حرکتی به جهات مختلف حرکت میکنه، به همین خاطر این قوس فرم درست شده که بتونن بدون هیچ مشکلی حرکت بکنه. خب وقتی که به اینجا نگاه میکنیم این مهره‌های اصلیه که اینجا میبینیم تا بالا میره دقیق یکی یکی و بین این مهره هم یک چیزی داریم، یه حالت واشر مانند که بهش میگیم قضروف، از قضروف ساخته شده و بهشون میگیم دیسک. معمولا قضروف به خاطر اینکه بین دو تا استخون فریکشن پیش نیاد یا نیروی استیک ها که زیادی نداشته باشیم گذاشته شده و از یک طرف هم نیرو رو منتقل میکنه از بالا به پایین یا برعکس. و این مهره همینجوری میرن تا بالای خود گردن که میبینیم یکی یکی مهره های این پایین بزرگترن، بعد میره کوچکتر میشه و تا میرسه به بالا. در کنار این یک سری مفاصل دیگه داریم به اسم فاسد جوینت که این قسمت های کوچک بین این زواره این مهره با مهره بعدی که همینجوری باز میرن تا بالا و وقتی ما اینو میچرخونیم ببینید این فاسد جوینت ها الان ببینید حرکت بین این و اینو ببینید قشنگ اگه دوربین نشون بده این اینقدر در یک محدوده خیلی کم حرکت دارن که خود این فاسد جوینت ها خیلی وقتا میتونن مشکلات زیادی درست بکنن و همینجوری میره تا بالا که میرسه به گردن. در کنار اون این وسط این کانال زرد رو که میبینین کانال نخاعی که قشنگ یه سوراخی وسط این ستون فقرات هست که این نخاع میره از مغز میاد و میره تا پایین و از هر لول هم یه دونه عصب از راست یکی هم از چپ اینا میان بیرون. در این قسمت پایین کمر این عصبا میرن با همدیگه عصب سیاتیک رو تشکیل میدن که از اینجا میره به پا و تمام مفاصل و مایچه ها و بافت های پا را اینرویت میکنه و پیام رسانی میکنه
در این قسمت وسطی این عصبا میرن به بالا تنه ما و همچنین ارگان‌های داخلی و در این قسمت گردنم 3 تا عصب با هم دیگه تشکیل میدن که یکی از این هر 3 تاشون میرن به 2 تا دست‌های ما که در واقع هر کار و فعالیتی که ما میخوایم انجام بدیم توسط مغز پیام از طریق این کانال نخاع میاد. اگه مربوط به دستا باشه از این عصبای دستا میره به دستا. برفرض من میخوام دستمو بیارم بالا، پیام از اینجا سریع میره به این عصبهای دستای من و به این مایچه میگه باید منقبض بشی و بلافاصله میگه که الان منبسط بشو دست و حرکت. پس حرکت مایچه بر مبنای پیامی که از عصب میاد به این بافت‌های بدن میره. در کنارش درماتوم ها داریم که برفرض هر قسمتی از دست یا پا یا بدن به یکی از سیستم های جاهای خاص عصب بستگی داره که اینا رو دیگه من تو دیتیل نمیرم برای شما فعلا. ولی وقتی که به این ستون فقرات نگاه میکنیم 3 تا چیز خیلی مهمه. یکی این قوس اینجا، یکی این قوس اینجا و یکی هم این قوس اینجا. یه مشکل دیگه هم که خیلی وقت پیش میاد این بالا میبینیم که این 2 تا استخون شونه که اسکاپولا میگیم یا شولدر بلید، این 2 تا بایستی با حالت قرینه باشن که خیلی مهمه در خیلی از بیمارا. حالا باز به اونم میرسیم، برنامه جداگانه‌ای برای اون خواهم ساخت. این 2 تا استخون نزدیک همن یا یکی دوره یکی فاصله داره یا این به جای اینکه اینجوری قشنگ خوابیده باشه این حالت میزنه بیرون و یا در خیلی از جاهای دیگه. حالا اینا رو برنامه مختلف همجوری گفتم توضیح دادم. این 2 تا پا اختلاف دارن. برفرض این طرف استخون پا ارتفاعش بیشتره و نهایتا این لگن رو هول میده بالا که اونم وقتی که بیمار میاد ما دستمون میذاریم اینجا و از اینجا اندازه میگیریم ارتفاع قد پا رو که میگیم لگ دیسکرپانسی و تمام اینا رو در همون جلسه اول که بیشتر ارزیابی و تشخیص بیماری هست ما برای هر بیماری که بیاد علاوه بر این که برفرض یکی شونه درد داره اون شونش رو مورد تست و ارزیابی قرار میدیم، معاینه میکنیم، به جنرال پاستچر و فرم بدن همه هم نگاه میکنیم که ببینیم این فرد چه مشکلاتی از نظر ژنتیکی داره یا خیلی وقتا بارها گفتم که برفرض ژنتیکی درسته ولی این مایچه ها اینجا اینقدر تنز و اووریوز و بیشتر از حد استفاده شدن که چون ببینیم مایچه از اینجا به اینجا وصل میشه برفرض و وقتی اینو کوتاه بکنیم خب طبیعتا اینو به اینجا میکشه. به هر حال تمام اینا رو در برنامه‌های مختلف بهش خواهم پرداخت. منتها چیزی که در برنامه امروز میخوام بهتون بگم به آسیب‌هایی که در ستون فقرات داریم به طور کلی نگاه میکنیم که در برنامه‌های بعدی به طور جزئی بهشون خواهیم پرداخت. خب مهمترین آسیب‌هایی که برای ستون فقرات میتونه پیش بیاد یکی تراماست که برفرض یکی تو تصادف میشکنن این مورها کلن یا برفرض در قطعی کانال نخاع پیش میاد وقتی ضربه خیلی شدید باشه که این کانال نخاعی که از اینجا رفته که نشون دادم از بالا میاد تا پایین اصلا کامل قطع میشه، متاسفانه باعث فلجی تمام پایین تر از اون میشه. برفرض بعضی اگه اینجا قطع کانال نخاع داشت باشن از اینجا به پایین فلج میشه، بسکی به لولی داره که اون کانال قطع شده باشه. حالا باز کاملشو داریم، پارشیال داریم که باز اینا رو بعداً توضیح خواهم داد براتون. و پس یکی تراماست، یکی دیگه بیماری های التهابی هستن که میتونیم از روماتیسم و دهها ناراحتی دیگه التهابی نام ببریم که تمام ستون فقرات رو اینوالو میکنه. بعد ارزم به حضورتون یه سری بیماری های مکانیکال داریم که برفرض دیسک بین این موره ها آسیب پیدا میکنه، اونم باز به خاطر فشار زیاد و مکرر و یا فشارهای ناگهانی با وزنه سنگین، برفرضی که خم میشه یک بسته سنگین رو برداره و چون ساپورت کافی از طرف مایچای شکم و لگن و غیره نداره میتونه فشار بهش وارد بکنه و دیسک اینجوری بزنه بیرون و اگه دیسک هم زد بیرون نزدیک این عصب باشه، بعد اون شاخه عصبی که از اینجا میره به سیاتیک که عصب سیاتیک معروفه میره به پا، بر مبنای اینکه تو این لول باشه تو این لول باشه تو این لول باشه
و اینکه آیا چقدر آسیب دیده باشه و درگیری داشته باشه که میگیم ترپ نرو، اون درد رو در پامون حس میکنیم. خیلی وقتا هم میتونه دیسک برفرض نزدیک اون عصب نباشه، اینجا باشه یا این پشت باشه که به عصب چندان فشار نیاره. یه بیماری دیگه ای که داریم اسم استنوسیس یا تنگی کانال نخاع که فشار در سنین بالایی که میره بالا به خاطر کار زیاد و فشارهای نادرست و آسیب‌های مختلف، یا این کانال تنگ میشه. در واقع اکثر این دیسکا یک کمی فشار میدن به اون نخاع و مشکلات خودشو داره. بازی برنامه داشتیم، بعداً تمریناش هم دوباره نشون میدم. و ده ها مشکل دیگه به خاطر کار زیاد، ورزش زیاد که همشون میتونن به آسیب، به ستون فقرات آسیب وارد بکنن. خب یکی از مشکلات دیگه ای هم که تو خیلی از افراد میبینیم این کمی این قوس کمر یا کم بودن این قوس توراسیک یا نایه بالاتنه و یا گردن، و یا برعکس زیاد بودن قوسه که یکی این قوس برفرض اینقدر خم شده یا مال بالایی به جلو خم شده یا گردن این قوسش بیشتر به این ور خم شده و این قوس ها چه کم باشن چه زیاد باشن مرتب میتونن مشکل ایجاد بکنن، برای اینکه باز نیروها خوب تقسیم نمیشن و بعدن اون به راحتی نمیتونه کارا و تمرینا رو انجام بده. و مخصوصا بعضی وقتا که این قوس خیلی زیاده، حتی این موره ها اینقدر میرن داخل که همکاران جراح میارن اینا رو کم میکشن بیرون، بعد با یه میله های اینجا فیکس میکنن که اون موره بتونه سر جاش وایسته که فیوژن میگن، که در این مورد هم یه برنامه داشتیم. به هر حال ده ها مشکل و بیماری برای ستون فقرات میتونه پیش بیاد و تمرینایی هم که در این برنامه میخوام نشون بدم به طور کلی انتخاب کردم که برای اکثر این بیماری ها خوبه. منتها بازم شما بهترین حالتش اینه که پیش همکاران فیزیوتراپیست برین، یه ارزیابی خاصی از بدن شما بکنن و بر مبنای مشکل شما اون تمرینا رو بهتون بدن. ولی امروز چون بیماران زیادی سوال کرده بودن در این یکی دو ماه اخیر برای ستون فقرات هم یه سری تمرین‌ها نشون بدین، یه سری تمرین‌ها رو حالا چه شما تراما داشتین اگه مدت زیادی گذشته میتونین به خوبی اینا رو انجام بدین، حتی فیوژن داشتین میتونین اینا رو انجام بدین، و یا اگه بیماری التهابی دارین اتفاقا این تمرین‌ها خیلی خوبه میتونین به راحتی انجام بدین. و مخصوصا برای قوسه های ستون فقرات هم این تمرین‌ها خیلی خوبه و خیلی مؤثر. خب در اینجا فکر میکنم با این مقدمه کافی تونسته باشم یه اطلاعات مختصری را به طور کلی خدمتون ارائه بدم و کم کم میریم به سراغ تمرین ها. امروز از همکارم خانم اینی کمک میگیریم برای تمرین ها. خب اولین نکته که میخوام به همه شما عزیزان توصیه بکنم اینه که وقتی که وای میستین بخوایم ستون فقرات و اون فرمش رو به طور شاغول در بیاریم، اینه که شما بایستی خوب و صاف وایستین، به اصطلاح معروف به انگلیسی میگن stand tall. خب برای این کارم بهترین حالت اینه که حالا اینو بده تو، آفرین. این ببین گفتم 3 تا مایچه داریم تو شکم، 2 تا مستقیم، 2 تا اوریب و یکم به این پهنی مثل یک کمربند میاد که از اونجا میاد و تا اینجا وصل میشه که مثل یک کمربند خیلی پهن که وزن بردارا وزن میزنن همیشه داریم ما بدن. و وقتی که اینو میدین تو، بده تو این است، آفرین، تمام 2 تا کار میکنه. یکی ستون فقرات رو شاغول میکنه و دیگری باعث میشه که 50% فشار از روی ستون فقرات شما برداشته بشه و خیلی تکنیک خوبیه. اولش عادت میکنیم، مخصوصا اینایی که یکم شکمشون شل، مایچه هاشون شل، شکم اومده جلو، فقط کافیه شما یک کوچکترین اشاره بدین تو. یکی 2-3 روز اول، 2 هفته اول باعث حواستون باشه عادت میکنین، بعدش هم دیگه همیشه توی خود بنده اینو شاید 20 ساله از همون روزهای اول که در رشته یاد گرفتم همیشه وقتی سر پام شکمم توی، پس موقع راه رفتن، موقع سر پا وایسادن همیشه یکم اینجا رو میدین تو و دیگه بعد چند روز 2 هفته
عادت میکنید و اون خیلی خیلی مؤثر برای پیشگیری از بیماری های کمردرد. خب این پس تکنیک رو همیشه اجرا بکنین. شونه ها رو ندیم بالا، شونه ها خیلی ریلکس باشه. آفرین. و اینم تو. این الان فرم شاغول بدنه و خیلی کمک میکنه که مشکلات کمتری به ستون فقرات پیش بیاد. بعد اینکه اینو یاد گرفتین، یه سری تمرین‌ها دستات حالا بذار رو دست بغلت، یه سری چرخشی انجام بده. خیلی راحت کمر رو میچرخونید. یه سری تمرین‌های موبیلایزینگ، هر کدوم از اینا رو 30 دفعه انجام میدی. حالا برو به چپ و راست. آفرین. خیلی نرم، فشار نیاریم به کمر. الان تمام این فاسد جوینت ها، این تمام این ستون فقرات، اینو که به بغل خم میکنی راست میکنی حرکت میکنن که باعث موبیلایزینگ ستون فقرات میشه. یکی بعدی میچرخونید به چپ و راست خیلی راحت. فشار نیارین اولش. slowly in beginning please and then gradually you increase it. و یکی بعدی هم دستا رو میگیریم به کمر و جلو و عقب میرید. خیلی نرم. اولش باز زیاد نرین، خیلی نرم بریم به جلو و به عقب. خیلی خوب. این الان باعث شد که تمام ستون فقرات از اینجا تا این حدود تقریبا نرم بشه. یکی بعدی شونه هاتون رو میچرخونید. دستا رو بگیر به هم لطفاً. آفرین. بالا قشنگ برین تا بالا و بچرخونید که تقریبا تمام اون منطقه ستون فقرات ما میخوایم مورد تمرین قرار بدیم. و برعکس. عالی. 2 تا 15 تا یا 30 دفعه برای هر کدوم از اینا. عالیه. خب یکی بعدی که برای ناحیه شونه ها خیلی خوبه، اینو میدیم بالا و میدیم پایین. خیلی تمرین خوبیه برای پایین آوردن فشار و خستگی ها. ببینید ما بایستی تمرکز بکنیم چند نکته. یکی موبیلیتیه که با این تمرین ها به دست میاد. در واقع هر مفصلی باید بتونه در تمام جهات به اندازه کافی دامن حرکتی داشته باشه. یکی فلکسیبیلیتیه که مایشه بتونه کش بیاد. و دیگری استابیلیتیه که مثل قدرتیه ولی استابیلیتی با قدرتی فرق میکنه که به موقعش توضیح میدم. بعد دستات اینجوری بگیر، بچرخ به اونور لطفاً. آفرین. به اینور. اوکی. خب حالا یکی میره بالا، یکی میاد پایین. بالا و پایین. آفرین. حالا اینو که من دستم اینجا بذارم، ببینید تمام این مورها از اینجا تا اینجا تقریبا حرکت میکنن. با همین تمرینای ساده که ما میتونیم موبیلایزینگ این ستون فقرات رو به دست بیاریم. خب اینه فاین. تانکیو. یکی بعدی در حالت قدم وای میستین. اوکی. یکم شل کن زانوهاتو. آفرین. دستاتو اینجوری نگه میداری. خب حالا میبری به اونجا حالت مشت زدن و به طرف مقابل بزن به دستای من. آفرین. خب قشنگ. reach out always reach my hand. very good. این تمرین خیلی خوبیه که میتونید یه 30 دفعه 40 دفعه یا حتی 1 دقیقه انجام بدین. وقتی شما میچرخونید به هدف مشت زدن نیست این تمرین. تمام ستون فقرات رو چرخوندیم به اونور و برعکس که تمام اون فاسد جوینت ها و مفصل اصلی مورد تمرین قرار میگیره. اینا یه سری تمرین های موبیلایزینگه. حالا یک سری تمرین های و برای گردنم که قبلا نشون دادم، اونم جزء ستون فقراته، چپ راست، بعد چونه به چپ و راست که باعث میشه دامن حرکتی رو از دست ندین و چون فشار زیادی هم به ستون فقرات وارد نمیشه خیلی خوب و سیف هستن. و جلو و عقب خیلی راحت و چرخشی چند دفعه انجام میدین. اینا رو که انجام دادین، بعد یه مدتی دیگه با یه سری وزنه خیلی راحت تو خونه شروع میکنین به تقویت مایچه ها. خب اینو قشنگ اینجا بگیر و اینا هم برای کور استابیلیتی خوبن، هم برای تقویت مایچه های کنار ستون فقرات که همون فیله میگن به فارسی، خیلی مؤثره و 10 ها فایده دیگه. خیلی صاف میریم پایین و میایم بالا. اولش زیاد نرین،
slowly in the beginning please. آفرین. و میایی تا صاف میشی. این الان بچرخ به این ور اینا. you carry on please. این مایچه شکم و این مایچه فیله که اینجا گفتم مرتب کار میکنه. 2 تا 10 تا برای کسایی که بیماری التهابی دارن در ستون فقرات یا تروما داشتن، شکستگی، اینا در اولش خیلی نرم و کم انجام بدین، بعدا بیشتر بکنید. Now the other side please. Okay. Don't go too far in the beginning. Slowly. کم کم میریم بیشتر میکنین تا به نزدیک زانوهاتون برسید. یکی بعدی که خیلی خوبه ایناست. اینجوری وایستا در حالت قدم دستا را صاف میکنید. خیلی یواش میرین به چپ و به راست. Not too fast. عالی. این الان با وزنه تمام مایچه‌های کمر رو قوی میکنیم. بعد یکی بعدی دستا رو بیار پایین و ببر بالا. اینم تمرین خیلی خوبی، یکم فانکشناله، در واقع یکم پیچیده ترش کردیم، هم برای پاها خوبه، منتها بازم برای ستون فقرات که خیلی اکستنشن خوبی میده. و یکی بعدی رو با همین مشت میزدی. آفرین. بزن به دستام. خیلی قشنگ بکشید تا آخر و این تمام مایچ‌های ستون فقرات و ترانکو قوی میکنه که خیلی مؤثره. خب یکی بعدی هم با دسته برو بالا و بیا پایین. ببینید وقتی که از ستون فقرات حرف میزنیم تمام سرشونه و مایچه‌های اونا به ستون فقرات و اصلا به همین خاطر باعثی تمام اینا رو شما تمرین بدین و 10 ها تمرین دیگه که در برنامه‌های بعدی نشون میدم. خب یه چند تا هم تمرین کششی در آخرش انجام میدیم که یکی اولی رو دستتون میذارید اینجا و این دست رو میارین تا بالا. ببر. آفرین. قشنگ بدن رو ببین. الان تمام اینا کش میان که خیلی تمرین خوبیه. و یه طرف دیگه خیلی راحت میکشین، 30 ثانیه نگه میدارید و تکرار میکنید. That's fine, thank you. یکی بعدی 2 تا دست رو اینجوری میگیری و میاری به جلو. آفرین. بکش بکش. ببین الان کریان پلیز. الان تمام این منطقه کش میاد مخصوصا بین ستون فقرات. حالا میری تا بالای بالا میکشی، نگه میداری، حالا بیا پایین رو پاهات و دوباره میریم به بغل. تمام این مایچ‌های اینجا رو کش میاره و طرف دیگه. عالی. میکشین، نگه میدارین 30 ثانیه و حالا میرین تا پایین و the same go all the way down. آفرین. که از این وار تمام ستون فقرات رو کش میارین. اینا همش در حالت ایستاده بود. باز روی زمین اینایی که مشکلی دارن میتونین به برنامه‌های قبلی برگردین که مختص ناحیه کمر یا گردن یا توراسیک بوده، اونا رو انجام بدین. خب تمرینامون در مورد ستون فقرات تمام نشد چون زیاده بخش مختلفی هم داره. در آینده بهش برمیگردیم برای مختص ناحیه‌های مختلف ستون فقرات و بیماری‌های مختلف. فقط خواستم یه چند تا تمرین کلی امروز براتون نشون بدم که شما اینا رو به خوبی اجرا بکنید. و در اینجا از شما میخوام که خودتونم اگه مشکل و ناراحتی دارین یا تمرینایی رو که انجام میدین تو خونه در کلیپ های 1-2 دقیقه‌ای بگیرید و این کلیپ ها رو به تلگرام بنده بفرستید. در برنامه ها میتونم شیر بکنم، هم یه توضیحات خوبی براتون بدم و هم برای بینندگان دیگه مورد استفاده قرار بگیره. خب هر نظر و انتقادی هم دارید میتونید طبق معمول از طرق مختلف با بنده و برنامه تماس بگیرید و همه اینا را براتون توضیح خواهم داد در برنامه‌های آتی. در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. تا برنامه بعد و با تشکر از خانم اینی شما را به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.